اما از نامزد پدر دعا خیلی خوشم اومد. چقدر خانوم بود. میگفت اهل نمازم هست. بابای دعا هم همینطوره فکر کنم. اومد پیشم قشنگ با هم صحبت کرد. سعی کرد دستمم ببوسه. خیلی خوشم اومد. خوبه یکی رو پیدا کردی که بپسندی. دستت درد نکنه. با تو نمیشه یک کلمه حرف زد. دختر من بهت چی گفتم؟ واقعا باید از تو ترسید کایهان. تو خیلی باهوشی. آره چی خیال کردی؟ یه مو از خرس کندن غنیمت خانوم. آره چیزه اسم زنه پنبه بود. آره پنبه. اما از من خیلی خوشش اومده. دقت کرد؟ مگه میشه نیاد؟ من بهشون نشون دادم که ما هم از شماییم. ما شما رو درک میکنیم. آره خب در نتیجه آذرخش اینا رو کوچیک میکرد. من با آغوش باز رفتم جلو. بعدشم پروژه و پول میاد تو دستم. آی عشق باهوش منی تو. آذرخشم همینطور اخم و تخم میکنه. یه سر سوزن عقل تو سر این زن نیست. به خدا یه سر سوزن. کایهان جون خیلی ببخشیده ولی اونم خیلی سرد و یخچال فریز داره. تو اون همه سال چطور با این زن موندی؟ عزیزم حالا اینا رو ول کن. در عوض حالا تو رو پیدا کردم. همه از دیدنمون پکشون میفته نه؟ آره عشق. خب دیگه من رفتم. کجا میری اول صبحی؟ میرم دیدن آذرخش ببینم مزه دهنش چیه. خب دیگه خدافظ. برو که انرژی تو سف کنی. برج زهرمون. به سری که درد نمی‌کرد دستمال بستی. تبریک میگم عزیزم. آی چقدر شلوغش میکنی. ببینم نکنه تو هم داری مثل اونا فکر میکنی. ببین هنوز نمیفهمه. برای ما عادیه. ما مشکل نداریم. اما مهمونای اونا یکی یکی از سالن رفتن. مگه ندیدی عزیزم؟ پدر شوهر دعا که هیچ. فکر کردم الانه که سکته رو بزنه بنده خدا. آره دیدمشون. آبجی اونم خوشش میومد اما از ترس زنش نگاه نکرد. ای شله. خیلی خوب امروز حضوری میرم باش حرف میزنم. نگران نباش. کجا میری؟ شرکت پیرکی؟ زده به سرت شله. تو شرکت اونا چی کار داری؟ واسه چی؟ برای ملاقاتش باید از حفخان رستم رد شو؟ آخه برای چی میخوای بری شرکتش؟ نمیفهمم. تو چرا اینقدر استرس گرفتی؟ من اینو نمیفهمم. کی گفته استرس گرفتم شله؟ فقط به نظرم یه کار بی‌مورده. خواهر گلم ببین دیروز رفتم پیش بنده خدا حرف بزنم. از صدای زیاد و موزیک نتونستم راحت عذرخواهی کنم. امروز شکلاتی چیزی میگیرم میرم بهش میگم هیچ قصد و عمدی در کار نبوده. تازه اینا اهل اینجور چیزان. اینا واسه همه چی شکلات میگیرن. باور کن جواب میده. حالا میبینی. تصمیمتو گرفتی که بری؟ آره لطفاً حرف چرتی به مرده نزن یا شله. چی کار کنم؟ واسهش خودشیرینی کنم؟ من همیشه میگم این دختره یا 0 یا 100 اما کسی کاملا نمیفهمه. درست میگی. همینه. شما دوتا جفت خوبی شدینا. باز باعث شدم مادر و دختر با هم خوب جور بشین. بابا اینقدر ازم نترسین راحت باشین. ببین نری لنگر بندازی یا عذرخواهی تو بکن زود برگرد. فهمیدی؟ وای منم کشته مرده پیرکی نیستم. اینقدر نگو پیرکی شله زشته. من باید برم با کایهان قرار دارم. قبل از مدرسه باید ببینمش. برای چی؟ حضرت آقا میخوان حرف بزنن. خدا میدونه چی میخواد بگه. اما راجبه اون نامزدش هم باید حرف زد. خیلی مشکوکه ها. بوداره. دوبله شده دام سبیوجه. همه چیز خیلی خوب بود مگه نه؟ خیلی. همه خیلی خوش گذشت. آره اما رقاصا یکم غافلگیرمون کرده. خالم دیوونه از زهر ترک شدم. گفتم الانه که بابا تینا یه چیزی بگن. عزیزم بابا اینا احتمالاً گفتن اما تا وقتی به ما نگن مشکلی نیست. باشه پس ما هم سر میز حرفشو پیش نکشیم. یادآوری نکنیم. ای وای نه اصلا. از بابام خوشت اومد؟ ازش خوشم اومد. باحاله. نامزدشم دختر خوبیه فکر کنم. چیه؟ انگار تو خوشت نمیاد. نمیتونم بگم خوشم میاد یا نه چون هنوز خیلی نمیشناسمش. اما چی؟ برازنده بابام نیست.
از چه لحاظ؟ مناسب نیست به نظرم. اگه واضح تر بگی شاید بفهمم. خب فاته، مامانو با اجم مقایسه کن. از بابا خیلی کوچیک‌تره. اونش هم خوشم نیومد، اما حجابش نه، به اون اصلا ربطی نداره. آره خب منم انتظار نداشتم محجبه باشه، تعجب کردم. دعا عزیزم، مادر منم محجبه است، مگه چیه؟ آره خب اون برام عجیبه، اما محجبه بودن مامانت برام عجیب نیست، میفهمی؟ نه خیر، نمیفهمم. پس ولش کن، انگار نمیتونم توضیح بدم. دعا فکر باباتون نکن، بذار هر کی هر طور دوست داره زندگی کنه. دیروز بعد آبروریزی شد، وضعیت اون خاله رو دیدی؟ نکنه این زنه به بابامون نظر داره. نیلای تمومش کن، انقدر چرت نکن. دیگه پاک داری مزخرف میگی ها. ای بابا جنبه شوخی نداری نه. اگه خاله من بود تیربارونش میکردی. آبجی دیشب داداشم اونجا بود اما زیاد با هم ندیدمتون. خب چیه ایرادی داره؟ نمیدونم، خب گفتم یه صحبتی با هم میکردی. میخواستن میکردن، جوش نزن. امشب شام دعوتش کنی؟ باشه دعوتش کنی. نظر تو چیه آبجی؟ خب اگه میخواد بیاد به من چه؟ صبح بخیر. صبح همگی بخیر. صبح شما هم بخیر. ما فکر میکردیم نمیتونین بیدار بشین، دیروز خیلی خسته شدیم. نه داداش، گفتیم نیاییم بابا دلخور میشه. آره درسته، کار خوبی کردیم. لازم چه خستگی، همش یه جشن عروسی بود دیگه. واقعا که مصطفی با دختره لخت و پتی یکم غیر دادن دیگه. مگه من چی گفتم؟ نیلای میبینم که اول صبحی خیلی شنگولی. یه جمله معروف داری میگه حقیقت خیلی تلخه. صبح همگی بخیر. صبح شما هم بخیر ماما. صبح همگی بخیر. صبح بخیر بابا. صبح بخیر بابا. صبح بخیر. صبح بخیر مامان جون، بابا جون. صبح بخیر دخترم. صبح تو هم بخیر دخترم. اما عروسی خوبی بوده نه؟ معلومه خیلی پول خرج کردن آذرخش. شعله هنوز همون شعله است. اما مادرت یکم پیر شده، اصلا بهش نمیرسن. نه؟ خیلی دلم سوخت. ولش کن حالا. از دخترمون حرف بزنیم. اما یه چیزی هم بخوریم. چایی؟ باشه. ببخشین یه لحظه. 2 تا چای لطفا. ببین چی بهت میگم. دخترمون باهوشه، خوشم اومد، باریکلا. از چه لحاظ؟ ببخشین یه دونم میخک میاری میندازم تو چای. اجم منو به این چای میخک عادت داده. به نظرم امتحان کن آذرخش، خیلی خوب میشه. بیارم؟ خیلی خوب باشه. کایان حرفمونو بزنیم، من کار دارم. زودتر برو سر اصل مطلب. متشکرم، خیلی ممنون، تشکر. آذرخش جون، ما دیگه باید یه استراتژی پیش بگیریم. ببخشید؟ من دربارشون تحقیق کردم. تو میدونستی اینا تیلیلیار دارن؟ این به ما چه ربطی داره؟ به ما چه ربطی داره؟ ما خانواده عروسشونیم. بله متاسفانه هستی. متاسفانه؟ زن مرغ هما نشسته رو سرمون. منو نگاه کن،
مبادا اینارم با غرور مسخرت از خودت دور کنی و یکم عاقل باش. کایهان این مزخرفات چیه؟ من دخترمو بزرگ کردم که بره عروس مردم بشه. وقتی بدروم خوش میگذروندی من تقلا کردم که دخترم بره دانشگاه. چقدر خوشت میاد از گذشته حرف بزنی. باشه همش کار تو بود، ممنونم. آذرخش تو بهترین مادر دنیایی. راحت شدی؟ من انتظار تعریف و تمجید ندارم پس کایهان. یکم ملایم تر باش دیگه. هنوز سربازخونه میگردونی آذرخش؟ اون دختر خوشحاله، این خانواده اند پول دارن، ولیعهدم تو راهه. دیگه چی میخوای آخه؟ یکم مثبت باش، گرم بگیر. گرم بگیر یعنی چی؟ کایهان تو داری چی میگی؟ اگه امروز ساکتم، اگه دارم کوتاه میام به خاطر دعاست. دختر من باید دکتر میشد، اما بچه پیش میکنه. نه تو نگران نباش، دعا به درسشم میرسه، بخواد سر کارم میره، به خودش مربوطه. دخالت نکن. ببین به همه گیر دادی، آخرش چی شد؟ مگه آخرش چی شدم؟ تک و تنها موندی آذرخش. کایهان بازم داری مزخرف میگی، بهتر من دیگه برم. خیلی ببخشید اما دیگه یکی باید واقعیت ها رو بهت بگه. مردم از ترس تو نمیتونن لب از لب واکنن. دعا با شوهرش خوشبخته، خوشبختیشو خراب نکن زن. زندگی خودتو پاشیدی، به اون دیگه کاری نداشته باش. دیگه کافیه، بیشتر از این نمیکشم. اما برام یه سوال پیش اومده. اگه دعا با یه کارمند ازدواج میکرد بازم همین کارو میکردی؟ البته که نمیکردم. این سوال داره؟ کی میخواد دخترشو بده به یه مردی که یه حقوق پایه میگیره آذرخش؟ ها؟ البته غیر تو. سر جدایی از تو خیلی اذیت شدم. احمق بودم. برو بابا تو. امروز برای من روز مهمیه. میخوام با شما هم در میون بذارم. خیر باشه دخترم، بگو. میدونین که من بین مردم خیلی محبوبم و به هم احترام میذارن. یه نقاش معروف نمایشگاه داره و اولین روز مخصوص یه سری افراد خاص برگزار میشه که منم یکی از اونم. به سلامتی. یعنی قبل از رونمایی یه لیست 50 نفره هست که یکیشون منم. آفرین بهت. چه جالب. نمایشگاهی کیه؟ باسکی. باسکی؟ اسمشو نشنیدم، نمیشناسم. تو نمیشناسی عزیز، در اصل خیلی معروفه اما فقط هنردوستا این آدمو میشناسن. یعنی آدمای معمولی نمیشناسن. مثلا یه تابلوی معروف هست که بچه کوچیکه با بادکنک قلبی قرمز بزرگ. باسکی نه، بانکسی. چیز اشتباه لپی بود همین. در ضمن نقاش نیست، طراح گرافیته. طراح گرافیک نیست عزیز. گرافیک نه، گرافیت یعنی هنرمند خیابونی. واسه همه چی یه چیزی میگین. مصطفی تو یه چیزی بگو. برای من فرقی نداره بانکی یا بانکو، هیچ کدومو نمیشناسم. من باید برم، پاشو مصطفی. بابا منم میام. تو بمون پسرم، تو بمون نیا. نه بابا بیام بهتره. هر طور میلته. عبدالله خان با خودت برکم ببر. خانم خواهشاً ولمون کن، تازه از سر میز پا شدیم. تو رو هم باید خمیر و روغن بخورم. ای بابا آخرش با این غذاهاش منو میکشه. ای خدا. شده در استیوجه. این مریضه، به خدای روانیه. لابد دیده یه بعضی آدما با ثروتمندا دشمنن. ها این از همون سریه. زن یکم عقلتو به کار بنداز. دخترت همچین جایی لنگر انداخته، یه خورده اون نیشت باز بشه. نه خیر آقا. برج زهرمار، مخالف خنده. من یه سوال دارم. کنجکاو شدم، این زن سابقت همیشه اینطوری بود یا بعد از جداییتون اینطوری شد؟ چون زنها تو این رده سنی بعد طلاق همش هنگ میکنه، چون کسی نگاهشو نمیکنه. ببخشین کسی قراره به زنم نگاه کنه؟ بزنت. چی میگی کایها؟ از دهنم در رفت. تو هم فوری بیا بزن. خب اون زن مادر بچه های منه اجم. چی؟ اجم عصاب ندارم و تو رو خدا تو دیگه به هم گیر نده، خواهش میکنم. ببینم تو به آذرخش حسادت میکنی، نمیفهمم. به چیش حسادت کنم زن گنده؟ قهوه بخوریم؟
آی آره مامان بخوریم. میخوای قهوه بخوری؟ باشه پس من درست کنم. نه عزیزم تو زحمت نکش، میگم بذارن برامون. خب نه مامان جون چه زحمتی، برای منم یکم حرکت بد نیست. باشه هر طور میلت عزیزم. باشه. منم میرم کمکش کنم. برو دخترم برو. خسته نباشی. خیلی ممنون دعا خانم. چیزی میخواین درست کنم؟ میخوام قهوه درست کنم، شما راحت باش. برو بیرون. با تو هم. نیله جون چه خبره؟ مگه اومدی جنگ؟ دعا خانوم خبریه؟ میبینم خیلی هوا وارد داشته. نفهمیدم. به هم میخندی، منو مسخره میکنی. خبریه؟ حرفیه؟ کی مسخرت کرده نیلای؟ مگه به هم نخندیدی؟ مگه مسخرم نکردی؟ همش 2 روزا اومدی فکر کردی کی؟ نیلای جون ادای زنای افریته رو در میاری، حواست هست؟ هنوز نمیدونی افریته چیه؟ نه بابا اتفاقا دیگه میدونم، نگران نباش. اگه حوصلت سر رفته دنبال ماجراجویی رو که حرفتو بزن وگرنه دست از سرم بردار. نورسما ببین چی میخوام بگم. قراره برای تبریک بیان دیدنمون خب، ولی مادرش هیچ جهازی براش نفرستاده. یا اگر چیزی بگم به نظرت زشته؟ مامان قشنگم آخه بعد دیشب دیگه کی میاد واسه تبریک؟ آی نگو. خوششون نیومد اما باز میان جهازشو ببینن. میدونم وقتی اومد تو سر حرفو باز کن، منم ادامهش میدم. خیلی خوب باشه. ببین خانوما چون حامله ای تو روت میخندن، شاید برای همین فکر میکنی براشون با ارزشی. تنها عروس این خانواده منم، برای همین باید بهم احترام بزنی. نیلای من به کسی بی احترامی نمی کنم و مسلما ازت نمیپرسم کی به چی باید بخندم. لطفا این تهدیدای تو خالیتو نگهدار برای خودت خب. اما اگه حتما دلت میخواد یه چیزی بهم بگی، اینطوری تو تنهایی نیا سراغم، بیا جلوی همه بهم بگو. دارم برات. باشه برام داشته باش. خب سلماز خانوم دخترمونم شوهر دادی. خدا رو شکر بدون مشکل جدی تموم شد. فکر کنم آدمای خوبیان اما از عروسشون خوشم نیومد. هم داداشه هم زنش یه جورین. به نظرم مغز داداشه یکم مشکل داره. نه اینطوری خب نگو. بگیم زیاد باهوش نیست. برعکس زنش یه افریت است. حواسش به همه چی هست. خب دعا کجا اونا کجا؟ خب به دخترمون حسادت میکنه. حقم داره. ماما من عروس شما نیستم. چرا هستی؟ چرا دخترم؟ پس چرا هی منو کوچیک میکنی؟ اگه من زن پسر بزرگ این خونم باید به احترام بذارم. باز چی شده نیلای؟ کی چی بهت گفته؟ دعا همش مسخرم میکنه. هر وقت که شما نیستین هی اذیتم میکنه. الانم رفتم آشپزخونه بهش کمک کنم اما کلی حرف بارم کرد چون اسم نقاشه رو اشتباه گفتم. هی بهم میخندید. عزیزم لابد باهات شوخی کرده. شوخی؟ این شوخیه؟ آی شلوغش نکن دیگه. اوف میخواستی اسم طرفو درست یاد بگیری. خب چیه؟ دستتون درد نکنه. نیلای جون بیا عزیز دلم، تو چرا عصبانی شدی ها؟ فقط مونده بود مثل دیوونه ها نگام کنی. وای دور از جون. ای وای اون عروس عزیزتون چه بلایی که سرتون نیاره. همینطوری چشماتون رو ببندین و بذارین رو سر. نیلای ما هیچ کس رو سرمون نذاشتیم. از هرس نمیدونی داری چی میگی. من میرم مزاحمتون نباشم. با نو عروستون بشینین قهوه بخورین. آی خدایا دیوونه خونه است. اینم پاک دیوونه شده به مامان خانم اینا زیر یه سقف خونه همو میمکن. دختر ما حواسش جمعه 2 روز نشده با فاتح مستقل میشه. خدا کنه همه چی داشت خوب پیش میرفت. کاش این شعله ما خرابکاری نمیکرد. اون رقاصا واسه چی بود آخه؟ تازه رفته به زور پیرمرده رو واسه رقص بلند میکنه. خانم فکر اینا رو نکن. عروسیه خب اونم خوش گذره. بابا با دوستای خودش، خانواده خودش، آشناهای خودش خوش بگذرونه. چرا پارودوم اونا میذاره؟ نفهم. خب نمیشه خرابکاری نکنه که. خدا کنه پشت سرش حرف نزنم. چیز دو
میگم ببین کم کم دوستای مامان و فک و فامیلامون برای تبریک گفتن قراره بیان اینجا. مامان تو کی آمادگیشو داره؟ نمیدونم، باید ازش بپرسم. حتما باید مامانم هم باشه، آخه اون سر کاره. آره درست میگی، اما برای تبریک اومدن ها یه چند روز طول میکشه ها. حداقل مرخصی بگیره یه روزشو بیاد خیلی خوب میشه. باشه، پس میگم شما باهاش صحبت کنی. باشه خوبه، من صحبت میکنم. باشه. یه چیز دیگه هم هست، جهاز تو کی میفرستن؟ جهازمو؟ یعنی تو جهاز نداری دخترم؟ خب چون که ما یهویی بدون برنامه ریزی ازدواج کردیم. باشه عزیزم، اگه نداری ما خودمون جور میکنیم. من یه چیزو نفهمیدم، جهاز به مهمونا چه ربطی داره آخه؟ خب رسم دیگه دو خانم. قبل از ازدواج خانواده دختر و خانواده پسر جهازشونو برای همدیگه میفرستن، رسمه. واسه اینکه دوست آشنا و در و همسایه بیان ببینن. شما که اینجوری نیستین گویا. اینا هم برای تبریک دارن میان اینجا. خب میان که جهاز شما رو ببینن دیگه، برای همین داریم میگیم. یعنی چی؟ باشه، پس من با مامان حرف میزنم، بهتون خبر میدم. باشه صحبت کن، منم بعداً زنگ میزنم. باشه. ننه این دختره چه جور زنی آخه؟ من که نمیفهمم. دخترت خرس گنده شده، یه جهازم واسش درست نکردی؟ نه رسم میدونن نه رسوم میدونن، یعنی چی؟ اینو دیگه کیانه ای خود؟ ولش کن، چاره ای نیست، خودمون جور میکنیم. من یکی نمیخوام جلوی مردم آبرون بره، باید جور کنیم. آره اینم ما باید جور کنیم ها. بله دخترم. الو مامان جون، چطوری؟ چی شده؟ چیزی نشده، فوری نگران نشو. اما آره، اما حرفتو بزن. مامان ازت یه سوالی دارم. من جهاز دارم؟ چی؟ جهاز نداری؟ چه جهازی دو؟ الان کی جهاز میده؟ من نمیدونم، اما انگار میدن، میگن هر دختر جوونی باید داشته باشه. نه بابا، کی گفته این حرفو؟ مامان پنبه. قرار دوستاش بیان واسه تبریک، میخوان جهیزیه منم ببینن. وای دعا رو خدا مزخرف نگو. نه جدی دارم میگم، رسمشون اینجوریه چیکار کنم؟ گفتم خودم بهت بگم که اگه بهت زنگ زد تعجب نکن. دیگه چی؟ زنگ بزنه چی بگه؟ گفت اگه نداری ما برات جور میکنیم. لابد به تو هم همینو میگه دیگه. به خدا خسته شدم، هر روز یه ماجرا. مامان من فقط زنگ زدم که خبر داده باشم. خب کار خوبی کردی. باشه بذار زنگ بزنه ببینم دقیقاً چه جور چیزیه. باشه، خیلی دوست دارم. منم دوست دارم. بفرما. سلام. اومدم دیدن عبدالله خان. یه لحظه اجازه بدیم به دستیارشون خبر بدم. ببخشید اسمتون؟ شعله ارسلان. Alev Aslan geldi. الان میاد. بفرمایید. قربان، خانم شعله ارسلان میخوان شما رو ببینن. بیاد. تشریف بیاره داد. بله قربان. بفرمایید خانم. سلام.
شعله خانم سلام، خوش اومدین. احوال شما؟ خوبم ممنون، عالی هم. شما چطوری؟ خیلی ممنونم، بفرمایید بشینید. دوبله شده در استودیو جری. چه جای قشنگی، خیلی خوشم اومد. دکورش هم شیکه. یه طوری گفتین انگار از ما انتظار نداشتین. نه بابا، خیلی مدرنه. فهمیدم. چی میل دارین بگم بیارن؟ هیچی نمیخوام، ممنونم. انگار از دیدنم تعجب کردین. خب دیشب گفتین میخواین بیاین، اما فکر نکردم واقعا بیاین. گفتم فراموش میکنین. پس فکر کردین از سر مستی گفتم. نه خانم، اختیار دارین. مگه میشه خانم؟ بله میشه. من عادت دارم، اما هرچی هم مست باشم چیزی یادم نمیره. حداقل یه قهوه. نه ممنونم، میخوام نهار ببرمتون بیرون. چی شد نفهمیدم. غذا میخورین مگه نه؟ خب برای زندگی لازمه دیگه. بله البته. خب عبدالله خان، اهل عذرخواهی خشک و خالی نیستم. این اطراف یه رستوران گوشت هست، میخوام ببرمتون اونجا. اما اگه کار ندارین نمیخوام مزاحم کارتون شم. کار که ندارم، یعنی که امروز وقتم وسط. پس چرا نشستین؟ درست ساعت نهاره، پاشین دیگه. من به کارهای غیر منتظره عادت ندارم. هر لحظه برنامه ریزی شده است. برعکس منین، عادت میکنین. بریم؟ بفرمایید. ارائه شده توسط وبسایت مووی باس. اکرم، من میرم رستوران 1-2 ساعت دیگه. بله چشم آقا. بله پنبه خانم. حال چطوره خواهرم؟ خوبم ممنون، شما چطورین؟ الهی شکر، ما هم خوبیم. صبح با دخترم دعا حرف زدم. کم کم برای تبریک عروسیشون قراره مهمونا بیان. هر وقت شما بتونین بیاین خوبه. حتما منم باید باشم؟ بله. دعا بهتون نگفتینو؟ نه نگفت، فکر کنم فراموش کرد. دوست آشنا یه چند روز برای تبریک میان اینجا. خب اگه هر روزم نباشین حداقل یه روزو بیاین خیلی خوب میشه. آره باشه، موردی نیست. سعی میکنم برنامه ریزی کنم. بقیه هم سلماس خانم میتونه بیاد. خوبه باشه، به اونم میگم. آذرخش خانم جون، یه چیز دیگه، جریان جهاز دخترتونه. بله به هم گفت ولی من متوجه نشدم. ببینید ما اغلب به مهمونا جهیزیه هم نشون میدیم، اما اگر ندارین هیچ مشکلی نیست. زحمت نکشین، من خودم آماده میکنم. نه خانم، البته که نمیشه. خودم هرچی لازم باشه میگیرم. باشه لازم نیست زیاد شلوغش کنیم. مثل جهاز هر دختر جوونی باشه کافیه دیگه، همین شکلی باشه. خب بله خوبه. پس وقتی که آماده شد به من بگین که اون وقت منم به بقیه اطلاع بدم. باشه خبر میدم پنبه خانم. باشه خوبه. پس با امید دیدار شما. روزتون بخیر. خداحافظ. این مامان پنبه نیست؟ دعا جان، واقعا معذرت میخوام. نه خواهش میکنم. به آلبوما نگاه میکردی؟ من در اصل اومده بودم کتابا رو نگاه کنم، چشمم به این آلبوم خورد، گفتم نگاه کنم. معذرت میخوام. نه کار خوبی کردی. بایدم نگاه کنی، اینجا خونه خودته. ببینم کدوم آلبومه ها؟ نگاه کن، تازه ازدواج کرده بودیم، هنوز مصطفی رم نداشتیم.
یادش بخیر. خیلی خوشگل بودین. البته هنوز هم هستین. قبل از حجابم بود. من نمیدونستم از اول با حجاب نبودین. نمیخوام سوء تفاهم بشه، اما چرا خودتون رو تغییر دادین؟ من همیشه دینم کامل بود، مومن بودم. مامان بابام هم حج رفتن، اما برای حجاب به هم فشار نیاوردن. از بچگی نمازم هم میخوندم، روزه میگرفتم. آره. بابا عبدالله ازتون خواست؟ عبدالله خان؟ نه اصلا. اون اصلا تو این چیزا دخالت نمیکنه. خب دینمون دین اسلام دیگه، نه؟ عبدالله خان اخلاقای بد دیگه ای داره. یکم مرد سالاره، لجبازه. اوایل زندگی مشترکمون خیلی کار میکرد. به خاطر کارشم خیلی سختی کشیدیم. منم خونه بودم. مصطفی تازه به دنیا اومده. کتاب خیلی میخوندم. یه کتاب رو من خیلی تاثیر گذاشت. از یه کتاب؟ آره. 2-3 بار خوندم. بعدش فکر کردم خدا این همه زیبایی به هم بخشیده. خب گفتم باید شکرگزار باشم. بچه هم سالمن، شوهرم کار میکنه، عاشق خونشه. ایمانم رو بالا بردم. با حجاب شدم. فهمیدم. خب اطرافیانتون چی؟ آشناهاتون اونا مخالفت نکردن؟ نه، برعکس همه حمایتم کردن. در ضمن این بین خدا و بندشه، کسی حق نداره دخالت کنه. ما به اون که معتقد به حجاب نیست هیچ حرفی نمیزن، اما خب شاید بعضیا بزنن. خب اینم تو دفتر اعمالشون نوشته میشه. دختر قشنگه. خب حالا که آوردمتون اینجا دیگه میتونم حرفایی که حاضر کردم رو بگم. بله، هر طور میلتونه، در خدمتم. اول اینکه آبجیم خیلی دعوام کرد، خیلی ناراحت شد. حتی یه لحظه گفتم الانه که قهر کنه. دیدم یه عذرخواهی خشک و خالی کمه، گفتم یکم شلوغش کنم. شما همیشه همینطوری؟ چطور؟ یعنی هرچی تو ذهنتونه به زبون میاری؟ ای کاش هرچی تو ذهنم بود به زبون می آوردم. من هرچی تو ذهنم انجام میدم. مشکل اصلی همینه. وگرنه نیاز نمیشد برای عذرخواهی بکشمتون اینجا. تا جایی که فهمیدم اولین بار نیست اینطور از کسی عذرخواهی میکنی. نه خیر نیست. عبدالله خان، ببینین به شخص با دنیای شما زیاد آشنا نیستم. شاید کارم ناراحتتون کرده باشه یا به نظرتون اشتباه باشه، اما واقعا از کارم قصد بدی نداشتم. من گفتم کی بدش میاد چند تا دختر بیان مجلس رو گرم کنن. اصلا نمیخواستم مهموناتون ناراحت یا معذب بشه. از توجهتون ممنونم، لطف داری. من و خانوادم هم اینو شخصی برداشت نکردیم، اما خب انتظارشو نداشتیم. از قیافتون معلوم بود انتظارشو نداشتین، اما دیر شده بود. همونطوری که گفتم خواهرم واقعا ناراحت شد، خیلی دعوام کرد. آذرخش خانوم با اینکه اولش خیلی مخالفت کردن از احترام برای ما کم نمیذارن. خواهرم خانومه، کاش منم میتونستم مثل اون باشم. به خاطر بچه‌هاش خیلی فداکاری کرده، هنوزم میکنه. این که قبول کرد و فاتح ازدواج کنن یه فداکاریه. فاتحو خیلی دوست داره، هممون دوستش داریم، اما میگم به خاطر تفاوتی هم باشه هممون شکر خدا مسلمونیم، نه؟ سکوت کنم بهتره. جانم نفهمیدم. به مامانم قول دادم راجع به این مسائل حرف نزنم. گفتین چیزی که به ذهنتون میاد میگین و انجام میدین. خب از تو درد سر افتادن دیگه خسته شدم، واسه همین. الو سلام. من به عبدالله خان زنگ زدم اما گوشیش خاموش بود. عبدالله خان شرکت نیستن خانم. که اینطور. خب برمیگرده بهت چیزی نگو؟ برمیگرده خانم، نهار رفتن بیرون. آها، خب با کی رفته؟ با فاتح؟ نه خانم، مهمونی به اسم شعله خانم داشت، با اون رفته. یه سوال،
بله. تو شرکت چرا همه پرسنل مردن؟ چرا پرسنل زن نداری؟ از همون اول، یعنی از زمان پدر و آقا بزرگم اینطور بوده. دلیل خاصی نداره. یعنی بحث تبعیض جنسیتی نیست نه؟ نمیدونم این دقیقاً چی هست. من یه حرفتون رو نمیفهمم. منظورم بحث برتر دونستن مرده. خواستیم همه راحت کار کنن، همین. یعنی پرسنل زن مانع راحتیشونه؟ نه به هیچ وجه اینطوری نیست، اما مثلا من دستیارام با هم سفرهای کاری من میان، دارومو میدن، چمدونمو میبندن، حاضر میکنن و از اینجور چیز. دستیار شخصی هم. مثلا من دلم نمیخواد این کارامو یه زن انجام بده. پنبه خانم هم زیاد دلش نمیخواد، درست نمیگم؟ پنبه خانوم از اون اخلاقا نداره، به هم اعتماد داره. چرا؟ چی چرا؟ نمیدونه به مردا نمیشه اعتماد کرد؟ شوهرشو خوب میشناسه. یعنی مردای دیندار خیانت نمیکنن؟ مردای پابند به خانواده خیانت نمیکنن. خیلی ببخشید عبدالله خان، ولی تو این مورد موافق نیستم. مردای خوشبختم خیانت میکنن. به نظرم تو ژن همه مردا هست. لابد تجربه هایی داشتین که باعث شده اینطوری فکر کنین، اما واقعیت نداره. یعنی ناامید نشین. باشه، حرفتون رو گوش میکنم. با پنبه خانم چطور آشنا شدین؟ کنجکاو شدم. بابا مینا از کریملی کوچ کردن ساکن فاتح شدن. بابام تو کار تجارت بود، مغازه داشت، تاجر بود. تو هر 4 تا مغازمونم پدر پنبه کار میکرد. ما رو مناسب هم دیدن، ازدواج کردیم. یعنی ازدواج سنتی؟ بله. عجب. خب اگه شما نمیخواستی، اگه یکی دیگر رو میخواستین، اون وقت چی میشد؟ بازم حرف بابا میشد. اون زمان جوونا فرق داشتن. اما بدون دوست داشتن میشه ازدواج کرد؟ اون زمانا عشق چندان چیز مهمی نبود. مهم تشکیل خانواده و مدیریتش بود. مثل جوانای امروزی آی عاشق شدم، آی دارم میمیرم. ما از این چیزا نداشتیم. واقعا آفرین. لابد فاتح که دختر ما رو خواست قیامت شده. اصلا من مثل بابام نیستم. در ضمن میدونم فاتح انتخاب اشتباهی نمیکنه. بحث خوب جمع کردین، قبول. یعنی میگین تو ازدواج سنتی عشق کم کم به وجود میاد، درسته؟ البته. پس منم همین کارو بکنم. خدایا به خودت پناه میبرم، خودت به هم صبر بده. زن پا شده رفته نهار، آخه چه خبره؟ دیوونه شدی؟ مرد پناه بر خدا. اصلا نمیتونم قبول کنم. خانم با من کار داشتین؟ نه عزیزم، نه، با خودم حرف میزدم. برو. شب چی بپزیم خانم؟ وای بس دیگه، به خدا خسته شدم. هر روز باید فکر غذا بکنم یا بپزم. خیلی خوب، گوشت چرخ کرده بذار بیرون، الان خودم میام. چشم خانم. اگه بچه ها نبودن میذاشتم گرسنه بخوابی عبدالله خان، اما شانس آوردی بچه ها هست. خیلی ممنون که رومو زمین ننداختیم. تشکر از بنده است. پس میتونم بگم دیگه سوء تفاهمی بینمون نمونده. البته. خب عالیه. در ضمن هر وقت بخواین میتونیم پاشیم. هر طور میلتونه. ببخشید، صورت حساب لطفا. باید یه چیزی رو اعتراف کنم. فکر میکردم سر نهار با شما حوصله‌ام سر میره. آدم کسل کننده ای به نظر میام. نه اصلا اینطور نیستین، فقط یکم زیادی جدی به نظر میای. اما بعدش دیدین دلقک بازم. نه به هیچ وجه. شوخ طبع هستین. شوخ طبعی به هوش نیاز داره. به من که خیلی خوش گذشت. خوشحالم اینو میشنوم. به منم خیلی خوش گذشت. اما من شما رو دعوت کرده بودم. منم دعوتتون رو قبول کردم و با شما اومدم، اما صورت حساب فرق داره. اینطوری که نمیشه. چرا میشه؟ باشه، خیلی ممنون. نوش جونتون. خیلی ممنون عبدالله خان.
منم ممنونم. هر وقت بخواین میتونیم بریم. باشه. راستی ماشین من تو شرکت شماست. با ماشین من میریم. باشه. بزنیم و برقصیم. برقص چی من برقص. اومد. میگم چی من. چیه؟ این چیه؟ برقص چی من؟ کارناوال چی من؟ این چیه؟ کار توه؟ مامانت راست هممونو میکشید. همش سخنرانی و نصیحت و ادعا. اما خواهرتو به خاطر پول داده به یه بچه مایه دار. تازه رقاصم آورده. چه زری میزنی؟ برو کنار ببینم. اول مقدمه چی؟ مهدی خان چه خبره؟ حرف بزن. چه حرفی دختر؟ چی داری میگی؟ تو چه مرگته؟ چی از جونم میخوای آشغال؟ بله؟ سلن ادمت چی اومده درباره مامان من حرف میزنه؟ رقاصه آوردن تو جشن‌ها به خاطر پول تن پاته شده. دروغه؟ چی من؟ چی کار میکنی؟ اینجا چه خبره؟ حقش بود. چی شد آذرخش خانم؟ قاضی شده بودی؟ کس و ناکس رو جریمه میکردی خانم، چی شد؟ ها؟ میخوای پارتی بازی کنی؟ ها؟ جفتتون بیاین تو اتاقم سریع. گفتم سریع. حسابمون بسته نشد. بله تازه شروع شده.